قاعده 179 است که کفر را بشناسیم. کفر را چرا بشناسیم؟ به خاطر از اینکه بسیاری اوقات ما و شما این قاعده را میفهمیم که اگر ویروس ما و شما بشناسیم، باز میتونیم که خدا از اون ویروس یا از اون میکروب یا از اون مرض وقتی که شناخته شد، باز آدم خدا چی کنه؟ از او خدا وقایه بکنه، نگاه بکنه. پس فهمیدن کفر بسیار ضرور است که انسان باید بفهمه که کفر چی هست. کفر در لغت به معنای ستر و پوشیدن است و در اصطلاح انکار امور ضروری دین است با اراده و اختیار خود. یعنی یک کسی چی میکنه؟ امور ضروری دین با اختیار و اراده خود انکار میکنه. وقتی که انکار میکنه، این سبب چی ازی میشه؟ سبب کفر ازی میشه. و کفر علما در اصل ایره به دو بخش تقسیم کردن که یکی کفر اکبر است و یکی کفر اصغر است. کفر اکبر کفر است که انسان از دایره اسلام خارج میکنه. کفر اکبر کفر است که انسان از دایره اسلام خارج میکنه و انسان به شکل دائمی در دوزخ میگذاره. اما کفر اصغر کدام یکی است؟ کفر اصغری است که گناه هایی است که در قرآن و سنت بر از او کفر استعمال شده، اما او در اصل کفر نیست. یعنی کفر اکبر کفر است که انسان از ملت خارج عن المله، مخرج عن المله، این انسان از ملت اسلام خارج میکنه. اما کفر اصغر که است، این باز انسان از ملت اسلام خارج نمیکنه. خیلی کفر اصغر میگن به خاطر از اینکه گناه ازی بسیار بزرگ است. چون گناهش بسیار بزرگ است، از گناه کبیره کده بسیار بزرگ است، برای این کلمه کفر استعمال شده. یعنی خطرش بسیار زیاد است. یعنی از زنا و از شراب و از قتل کدام این خطرناکتر است. متوجه هستین؟ همین قسم یکی شرک اکبر است، یکی شرک اصغر. شما خواننه شرک اکبر او را میگن که انسان از دایره ایمان خارج میکنه. اما شرک اصغر چی است؟ شرک اصغر است که انسان از دایره ایمان خارج نمیکنه، ولی به خاطر ازی که گناهش از گناه کبیره کده بلند است، ورزی کلمه چی استعمال شده؟ شرک استعمال شده. این حال شرک اصغر مثل چی است؟ مثلا عن ابی هریره رضی الله عنه قال رسول الله صلی الله علیه و سلم. ابو هریره رضی الله عنه میگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود که اثنتان فی الناس هما بهم کفرن. دو چیز از در بین مردم که کفر است. یعنی سعی کنین کلمه چی رو برش استعمال کرده؟ کفر استعمال کرده، اما این انسان کافر نمیشه. از این خاطر علمای را اصطلاح کفر اصغر برش گفتن که یعنی قید کردن که اصغر است. اثنتان فی الناس، دو چیز میگه در بین مردم است، هما بهم کفرون، که دو چیز برای مردم چی است؟ کفر است. الطعن فی النسب و النیاحة علی المیت. یکی طعن، دشنام دادن مردم به نسبش. حال نسب هر کسی را الله هر کس در جای خلق کرده. یکی را مثلا عرب خلق کرده، یکی را عجم خلق کرده، یکی را مثلا پشتون خلق کرده، یکی را تاجیک خلق کرده، یکی را ازبک خلق کرده، یکی را سیاپوس خلق کرده. این حال در نسب مردم طعن زدن و دشنام دادن به نسب از او، این یک کار زشتی است که مداخله هست در چی؟ در قضا و قدر الهی. در درس گذشته هم این موضوع را گفتم که ولی ما خودمون اختیار نکردیم که این زبانی که یا پشتو زبان یا دریس یا ازبکی یا عربی یا فارسی است، ولی ما اختیار نکردیم. این خو اختیار الهی هست که ما رو در کجا اختیار کردیم. یا قومی را که ما اختیار کردیم کی گفتیم که عریضه دادیم پروردگار ما در فلانی قوم چی کو مرا پیدا بکن. یا این مملکت ما کجا اختیار کردیم که باید ما در اینجا باشیم. این حال خوی کلش اختیار الهی هست، قضا و قدر الهی است. یعنی میخواستم ما خلق شدیم یا قواری خود ما کجا ساختیم که چیز شد. این حال گپ سر از است که کلش مربوط به قضا و قدر الهی است. پس این بسیار زشت است که کسی در این مسائل بدگویی میکنه. تو زبانت بد است، تو قومت بد است، تو نسبت بد است، تو فلانیت بد است. خیلی چطور کنیم دیگه؟ حالا ابراهیم علیه السلام دشنام میتین، پدرش کافر است. خیلی چطور کنیم؟ حالا از رسول الله صلی مادر و پدرشون در شرک خلق کردن، ایمانشون ثابت نیست. این حال پیغمبر صلی الله علیه و آله تو دشنام میتی به خاطر از اینکه مادر و پدرش ایمانشون ثابت نیست. این حال اینی یکی از گناه‌های خطرناک است. و نیاحة علی المیت، دیگر نوحگری
نیاحت چی رو میگن؟ همون کارهایی رو بالای متوفا کردن که او چی است؟ مخالف شریعت الله هست. لعن الله من لطم الخطوط و شق الجیوب. لعنت الله سر کسایی که روحای خدا لطم الخطوط، لطم سیلی زدن است، یکان تو روی خود که سیلی زدن میره، در سینه خود زدن میره، در روی خود میزنه، یخن خود پاره میکنه. لعنت الله میره. چرا این مخالفت است با قضا و قدر الهی؟ از هر کس عمرش تعیین است. اگر اولادت است، اگر مادر است، اگر پدر است، اینم قدر الله بر شما داده بود، تو میخیزی همراه از اون مخالفت میکنی، پس اینجا سر انسان لعنت میه. نیاحت چی رو میگه؟ اینمی که آدم روی خدا بزنه، اینمی که مثلا انسان چهره خدا بکنه، اینمی که انسان کالای سیاه بپوشه. کالای سیاه پوشیدن چی است؟ این نیاحت است، درست نیست. کالای سیاه، کلت سیاه جور که خدا چیز کن دیگه. یا مثلا از صحابه کرام میگفتن که جمع شدن در خانه متوفا را ما نیاحت در عصر صحابه بود حساب میکرد. یعنی یک کس فوت کرد، حق نداریم که مثل که ما و شما قدر بیرو بار است، نه؟ یعنی ما خدا جمع کنیم در کجا؟ در خانه متوفا. ما این حق نداریم. فقط تعزیت 2 نفر، مثلا انس از پدر کلان پدرش فوت کردن، صحیح نه؟ پس ما میریم من از جان امو کلماتی که شریعت برای ما اجازه میده امو رو برش میگیم، خلاص رفتیم دیگه. حتی زیاد مکس نمیکنیم تا که دیگران بیاد جمع شد. و پختن غذا را در خانه کسی که مثلا متوفا هست، مطلق پختن غذا را چی از پیسه خودش باشه؟ فهمیدید نه؟ بعضی میگه ما پیسه جمع میکنیم، در نیاحت داخل میشه. چرا جمع میشین؟ و چرا غذا پختن در خانه کسی که یکی از دوستای خود از دست داده و یا جمع شدن در خانه از این در جمله نیاحت است. خطرناک است، نه؟ این چی میگه که و نیاحت علی المیت، این در جمله چی است؟ کفر. پس تو که این کارا را میکنی یعنی از گناه کبیره کرده، این بزرگتر است. همین جمع شدن مردم در خانه متوفا. در جنازه جمع شدی بسیار خوب است، در جنازه شامدین، جنازه خواندید بسیار خوب است، سر قبر رفته بسیار خوب است. آن دیگه که جنازه خلاص شد، باز آمدن در خانه از او جمع شدن تو یا در چی داخل میشه؟ در نیاحت. و برای این کلمه چی استعمال شده؟ کفر استعمال شده. به خاطر چی کفر استعمال شده؟ به خاطر که گناهش از گناه کبیره کرده بیشتر است. نان خوردن روز 1، روز 2، روز 3، شب جمعگی، این کلش در نیاحت داخل میشه. تا چله بدعت و نیاحت، گمراهی، پیسه تا مصرف میشه، مال تا مصرف میشه. یعنی نیست در اسلام. آیا شما ببین از محبت صحابه که بر رسول الله صلی الله علیه و آله داشتن، ما تو از اون که محبت زیاد داریم. آمده در کدام کتاب که روز اول نمیتونست عثمان بخیر، عثمان رضی الله عنه بگه امروز روز اولش من نان میتم 10,000 نفر. عبدالرحمن ابن عوف میگه مثلا میلیونر هستم، دومش از من. هر کدام از آن اصحاب بودن که یک صحابی میخیست مثلا جیش العسره را مصرف میکرد، یک لشکر. عثمان رضی الله عنه یک لشکر کلان مصرف جهادشان میداد، کل لوجستیکی، سلاح، مهمات، غذا، اسب، همه چیزی که کار داشتن این چی میکرد؟ عثمان رضی الله عنه تکمیل میکرد. نمیتونست بر پیغمبر اسلام در روز جنازش دیگار بار بکنه، نمیتونست روز 3 دوگه بگیره، شب جمعگیش بود دیگه بگیره. هر صحابی خود قربان میکرد بر رسول الله، اما هیچ روایتی نیست که همین کار کرده باشه. به خاطر از اینکه اثنتان فی الناس هما بهم کفر، از ایمان خارج نمیشه، کافر نمیشه، اما خطرناک است بسیار. چیز؟ الطعن فی النسب و النیاحة علی المیت، رواه مسلم این روایت کرده. پس ما چرا به این کارهایی که نیاحت است شله هستیم؟ چرا جمع بشیم در خانه متوفا؟ یک تعزیت بیتی برای من که دقیقا جان خود است. او مثلا میموره، یک دوست خود عزیز داده، کلگی صاحب جمع شدن کرد خنده. چرا غالبا در افغانستان همین قسم است. همین جنازه که دفن شد نیم ساعت بعدش اساسا کم کم قسم میشه، کم کم میشه، بالاخره مجلس به چی مبدل میشه؟ به فکای گویی و
خنده کردن و مذاق کردن و نان خوردن و پلو خوردن و شکم سیر کردن و او بیچاره در بگذارش در غم جان خود باشن.